وقتی قرار شد به عنوان دانشجوی بین‌المللی به داخل مارای برگردم، یک لحظه به خودم اومدم و دیدم من نزدیک به 6 ساله دارم توی این کشور زندگی میکنم. من نزدیک به 6 سال هست که از خونه دورم. احساس کرختی مثل ماری سنگین و سرد برای پوستم لرزید و دور من پیچید. یادم افتاد به زمانی که برگشتم خونه و دیگه حس تعلق نداشتم. میدونستم از ریتم کشورم و مردمم خارج شدم. پیوسته نیستم، ولی متعلقم. به آتروها وابسته هستم ولی متعلق نیستم. توی ریتم قرار گرفتم ولی هوای من نیست. من نفسم اینجا کم میاد.